خوش اومدید به چنل نوالیسم مدرن که درش معرفت بینندگان شمن رو بر مبنای آثار کارلوس کاستاندا تفسیر میکنیم. بسیار خوب. تو این ویدیو میخوام یه مقدمه‌ای راجع به هنر کمین و شکار خدمتتون ارائه کنم که در واقع هنر بقای تولتک هاست. اما قبلش چند تا سوال جواب بدم راجع به مرور دوباره. الان به نظر شما میشه بین مرور و توبه یک ارتباطی قائل شد؟ مرور و توبه راستش به هیچ وجه ممکن من اصلا نمیتونم ارتباطی پیدا کنم بین این دوتا. مثل این میمونه که مثلا معاد رو با تناسخ بخوایم بیان مقایسه کنیم. هر دوتا نوعی بازگشتن، ولی این بازگشت اصلا یه فاز دیگه. از اون طرف معاد اصلا یه جریان، یه فلسفه دیگه، یک نگاه دیگه به کیهان رو میگه. توجه میکنیم؟ بنابراین حاضر نیست اینا با هم مقایسه کنیم. موضوعیتی نداره. دو شخص با دو نظر و بینش متفاوت در یک همزیستی طولانی هم فرکانس نمیشوند. دلیلش چیست؟ یعنی این پدیده خیلی طبیعیه. دلیلش خیلی چیزا میتونه باشه. ما در کلام میگیم تقدیر اونها با هم نمیسازه. اینکه چطور شده این دو شخص در مسیر هم قرار میگیرند بازی روح دیگه. دقت میکنید اما و اقسام نیروهای بیگانه هم اینجا هستن که نشخوار کنن از تداخل فرکانسی این دو شخص. شما میخواید پارتنر داشته باشید به نشانه ها خیلی باید توجه کنید. توی کتاب تارنکبوت جهانی یه دونه داستان مثلا آورده که میگه جوونی بوده میخواسته ازدواج کنه و یک آن مثلا بشه از سر کوچه عبور میکرده به سمت خیابون، یک آن سرش رو بلند کرده، چش تو چش شده با یه خانومی و همونا ازدواج کردند و زندگی اونها مثلا به خیری و خوشی میگذشت و نمیدونم همه شاد و خوشحال در کنار هم میزیستند. از این داستانا اگر بقیه هم همین نشانه ها رو انقدر جدی بگیرن، هوشیار باقی بمونن نسبت به علائم طبیعت و جدی بگیرند این نشانه ها اومنز رو، میتونن بفهمن که تو چه موقعیتی هستن. هرگز اون تداخل فرکانسی که ناگزیرشن حالا یک عمر باهاش سر و کله بزنن پدید نخواهد اومد. درس رو دیگه شروع کنیم. بچه هم هستن دیگه. عرض به خدمتتون که بحث جلسه امروز در مورد کمین و شکار. از اونجایی که کیهان شکار چیست بچه ها، برای بقا اصولی لازمه که تو نابالیز به این اصول میگن اصول کمین و شکار. Principles of Stalking. خیلی جالبه که این تولتک ها تو فرهنگشون روی مقوله خیلی متمرکز بودن. هیچ مکتبی رو شما نمیبینید اینقدر متمرکز بر بقا باشه. عجیبه دیگه. تو خون سرخپوستای شمن اصول کمین و شکار نهفته است. بنابراین بدیهی هستش که ما این نکات رو فقط بتونیم توی سیستم معرفت نوالیسم جستجو و تحلیل بکنیم. قبل از اینکه به بیان اصول کمین و شکار من بپردازم بچه‌ها، ابتدا میام یک شرح کلی مقدماتی از هنر کمین و شکار براتون ارائه میدم. بعدش حالا ببینیم وقت کلاس تا کجا بهمون اجازه میده پیش بریم. بچه‌ها به کارورز کمین و شکار یعنی کسی که آموزنده و تمرین کننده این تکنیک کمین کننده شکارچی گفته میشه، استاکر گفته میشه. به لحاظ سیستماتیک یک کمین کننده شکارچی با کنترل رفتار خودش انرژی لازم برای جابجایی پیوندگاه جهت ورود به حالات ابرآگاهی رو کسب میکنه. و وقتی هم که پیوندگاه حرکت میکنه، خب ما جلسات پیش اشاره کردیم، مجموعه تونال هم دگرگون میشه به موازات جابجایی پیوندگاه و در نتیجه ادراک ما از جهان هم تغییر خواهد کرد. یعنی شمن به دنبال تجربه واقعیت غیر معموله. از این ابزار کمین و شکار در این راستا استفاده میکنه. دقت میکنی؟ به عنوان مثال فرضاً هنگامی که توی جمع اهل ماتریکسی حضور داری و اون جمع سعی داره که خود مهم بینی تو رو تحریک کنه به هر نوعی، مثلا عصبی میشی یا حالا هر چی، تو با خویشتن‌داری خودت اعتنا نمی‌کنی. البته انواع این بی‌عملی ها رو برای خودداری از تخلیه انواع و اقسام انرژی ها قبلا اشاره هم کردم میتونیم بهره بگیریم. به طور کلی بچه ها ساده ترین مدل عملی کمین و شکار در تعامل با دیگری نادیده گرفتنه. نادیده گرفتن فرد مخاطب. یعنی شما اعتنا نمی‌کنی دیگه، چون احساس منیتی در تو نیست که بخوای به خودت بگی، که این ارتباط داره با اون مقوله کوچک کردن ایگو، هسته نفس. یه نکته باز وجود داره. بی‌عملی خود نادیده گرفتن چی میشه؟ خیلی جالبه. نادیده گرفتن یک راهکاره. حالا بی‌عملی نادیده گرفتن مخاطب چیه؟
این هم باز خودش نوعی کمین و شکار محسوب میشه. یعنی الکی جدی گرفتن مخاطب. فرضاً تو همون جمع انرژی خاری که هستید و اونا دارن در مورد یه تاپیکی صحبت میکنن، به بحث و جدال میپردازن، دعوا میگیرن و از این داستانا، نهایتاً توپ میفته تو زمین تو، یا ارادی یا غیر ارادی. خلاصه توپو میندازن زمین تو. آقا نظر تو چیه؟ شما چیکار میکنی؟ اینجا دیگه نادیده نمیتونی بگیری چون غیر حرفه‌ایه. دقت میکنی؟ اینجا میای از بی‌عملی نادیده گرفتن استفاده میکنی. مثل همون موقعی که خرده ستمگر حق تو پایمال میکنه، تو باید یه ضرب شستی هم نشون بدی که آقا جان منم یه چی هستم دیگه، پخم ببو نیستم که، زرنگ باشی، تاکتیک داشته باشی. توجه میکنی چی میگم؟ این موقع مثلا میای چیکار میکنی؟ نقش بازی میکنی که آها آقا جان تو راست میگی، یا مثلا من هم نظر با فلانی هستم، دلیلش هم از اون بپرسید. مثلا دقت میکنی؟ فرض مثال دارم میگم، نه اینکه تابلو باز نقش بازی کنی، یه طوری تخصصیش کنی، یه خورده پروفشنال بازی کنیش، به طوری که مخاطبت باور کنه. از همین نقطه است که بچه‌ها ذخیره سازی انرژی شروع میشه در فرایند کمین و شکار، و این اقدام رو یه جورایی باز دست نیافتنی میکنه. باز مشخص میشه که کمین و شکار رو دست نیافتنی بودن، به نوعی با هم ارتباط دارن. ببینید چی میگم بچه‌ها. چرا؟ چون بدین ترتیب شخص هرگز درک نخواهد کرد که یک کمین کننده شکارچی اصلا تو چه فازیه، نظراتش چیه، اساسا یه جورایی ناشناخته نگه میداره شخص رو. همین خودش ظرفیت شما برای افزایش انرژی رو ارتقا میده ها. چون یکی از دلایلی که همیشه سطح انرژی ما پایینه، نفوذپذیری ماست بچه‌ها. اینه که هر وقت کسی از ما چیزی میخواد همیشه بهش میدیم، نظر میخواد میگیم. این غلط دیگه. با اون استراتژی آناویلیبیلیتی در تضاد. اینجا کمین و شکار بهت کمک میکنه که نجیب باشی، یه جورایی ناشناخته باشی. این ناشناخته بودن تو رو از دسترس خارج میکنه، از دسترس موجودات ارگانیک و غیر ارگانیک، اینکه انرژی مفتی منتقل بکنی. بنابراین بچه‌ها، یک کمین کننده شکارچی صرفا نقش مطلوب رو بازی میکنه، یک بازیگر دیگه. ما گفتیم اون سالکی همیشه جلو هستش که یک بازی بی عیب و نقص در این کیهان اجرا کنه، چون کیهان ذاتاً یک میدان بازی دیگه. توی جلسه پیوندگاه قشنگ در موردش بحث کردیم. بنابراین اون چیزی که توی هنر کمین و شکار مهم جلوه میکنه صرفاً حرفه‌ای بازی کردن اون نقش مطلوبه. وگرنه جنس کمین و شکار که اصلا اهمیتی نداره، مثلا نادیده بگیری یا الکی جدی بگیری. این دوتا رو حالا مثال زدم. اون نحوه در واقع زیرکانه بودن اون نقشی که سالک مبارز بازی میکنه مطرحه. در این گونه موقعیت ها بچه‌ها، انرژی که قرار بوده توسط شکارچیان ارگانیک تحریک بشه و سپس نهایتاً توسط شکارچیان غیر ارگانیک که تو اون محیط حاضرن مکیده بشه، بلعیده بشه، اون انرژی اصلا از تو آزاد نشده. همین قضیه هم ارادت رو تخریب میکنه و به موازاتش لول انرژیت رو نگه میداره و در نتیجه اون میزان انرژی که سیو میشه برای حرکت پیوندگاه به کارت خواهد اومد. به طور خاص حالا به این عمل کرد، به این فانکشنینگ، اصطلاحاً میگم کمین و شکار خیشتن، که حالت خاصی از استاکینگه و تقویت این ظرفیت که به طور طبیعی در کالبد انرژی انسان وجود داره، توی طریقت ساحری بچه‌ها کمین و شکار نامیده میشه، طبق تعریفی که توی کتاب گذر ساحران تایش آبلارم اومده. بنابراین کنترل رفتار خیشتن با سایر افراد بچه‌ها، تکرار میکنم، کنترل رفتار خیشتن با سایر افراد یک نوع کمین و شکار محسوب میشه. خب این پیش درآمد اجمالی رو در باب آشنایی با مفهوم کمین و شکار یا استاکینگ داشته باشید فعلا، تا تو ویدیو بعدی بیشتر بازش کنم خدمتتون.